من تصمیم گرفتیم که نگیم. و الان ما همون استرس رو تا شب داریم. منطقیه که بگی که حداقل استرس نکشیم. سحر اصلا خزانه تو قابل قیاس نیست. خزانه که من و امیررضا رفتیم همینجا رفتیم. من همه چی متفاوته. بذار حرف میزنی خودش بشنو. سحر هی جواب نده. دارم حرف میزنم. من صحبتامو دیگه تمام بیننده ها الان 30 بار اینو شنیدن. اون بس الان تموم شد. نه اوکیه. بچه‌ها چی بازی می‌خوایم بکنیم به نظرتون؟ بفرمایید. نتیجه این بازی مهم است. جاسوس چیه دیگه؟ خیلی باحال بازیش. مسعود چی جوری میشه اونجا رفت؟ با کارهای بد. بچه‌ها من جاسوسم فکر کنم معبده. جاسوس بودین دیگه. جاسوس بعدی کی بود؟ توسط. منم فهمیدم. باشه دوتا. به خدا فهمیده بودم اذیتم نکن. هدف این بازی این بود که این افراد شناخته بشن. آقا نامه اومد. رو دادی به من خوندمش یواشکی خوندمش 1000 دفعه سوزوندمش یواشکی. ما جوابمون رو گرفتیم. یه بلد دیگه هم سرت. ممکنه یه جاسوس داشته باشین بینمون. خیلی برام عجیبه. چی داری میگی؟ واقعا؟ ولی همه بازیای ساده یه داستانی داشتن. آره گفت من فردا نیستم. من گفت. فکر میکنم که تویی که باید به ما رأی بدی. من میخواستم رأی بدم و گفتم طبق منظور من نیستش که به هر کسی ناحق. خودت با خودت بشین بچین. فقط حق به حقدار برسه. آخه چه خزانه‌ای بود. گریه نکن. و رو بازی میکنی باورش خیلی کم میشه. کارت داری؟ اسمتون به ترتیب اینجا نوشته شده. کنار اسم تروی منتظرتونم. با هم صحبت نکنی. چی شده؟ گریه میکنه. چرا؟ تصمیممون اصلا تو دلم نیست. یعنی چرا چی شده؟ اتفاق جدیدی یا خبرای دلگیر کننده؟ اما یه چیز دیگه میدونم اون خیلی سخته برام. بگو راحت باش. سروش اومد با هم صحبت کردی خفیا. خب برم. نمیخوای حرف بزنی؟ گفتم که رأی نمیدم تا خزانه. رأیم دانیال. رأی نمیدم. پس تو امشب رأی نمیدی. رأی میدم به سحر رأی میدم. داستان اصلی اومدن من اینجا پول نیست. پول شیر میکنم. امشب شیر میکنم. رأی ندارم. سحر الکی میگفتیم با من حال میکنید. یعنی خیلیاتون. همتون اسم نمیگم. خوشحال شدم از اینکه باهاتون آشنا شدم با بچه‌ها. کلی خاطرهای خوب باهاتون دارم.
بچه‌ها ممنون از شما. ما جوابمون رو گرفتیم، منتظر اتفاقات بعدی بمون. جدی خودمون تو استرس هستیم، زیاد نمیخواستم. یه قلبم گذاشتم بچه. من جزو فکر کنم آخرین کسایی بودم که رفتم خزانه. هر دفعه بچه ها از خزانه می اومدن تعریف میکردن یه خیلی اتاق مرموزیه، یه حس استرس عجیبی داره. نمیتونستم درک کنم. خودم که رفتم تو موقعیت قرار گرفتم، واقعا یه اتاقی که واقعا اوج استرس رو توش حس میکنه. سلام، شما دیروز برنده بازی جاسوس شده و به همین دلیل به خزانه دعوت شده این. $5000 از مبلغ کل خزانه بگیر و از بازی برو بیرون و در عوض کسی که بهش رای خروج دادی رو به بازی برگردون. یعنی سحر برگرده، من برم و یه مبلغی رو بگیرم. آفر دوم $5000 به مبلغ کل خزانه اضافه کن و در مراسم رای‌گیری بعدی یکی رو حذف کن. یعنی باید یکی از بچه‌ها رو حذف بکنم. چه تصمیم سختی. باید همه چی رو در نظر بگیرم، اینکه چی به نفع گروه، چی به نفع بچه هاست، چی از پول بچه ها کم نکنه. الان من وقتی رفتم تو خزانه به این نکته فکر کردم که اکثرا میگفتن که یکی از گزینه ها این بوده که این پولو بگیریم و از بازی خارج شیم، ولی نمیدونم چرا تا الان هیچ کدومشون این گزینه رو انتخاب نکردن، چون وقتی صحبت میکنیم همه به هم میگن که ما حاضریم از بازی خارج بشیم ولی کسی رو حذف نکنیم. احتمالاً سحر رو برگردونم به دلیل اینکه واقعا نمیتونم دیگه، من واقعا نمیتونم یکی دیگه از بچه ها رو حذف بکنم و ترجیح میدم به جای اینکه کسی رو حذف بکنم خودم برم. ترجیح دادم که آفری رو انتخاب بکنم که به نفع گروه. من هیچ کدوم از بچه ها رو واقعا نمیتونم حذف بکنم و ترجیح میدم که خودم از بازی خارج بشم و بچه ها تو این بازی بمونن، چون احساس میکنم که حق همشونه که تو بازی بمونن تا آخر بجنگن. خیلی دوست داشتم منم بیشتر میجنگیدم، بیشتر میموندم، ولی ترجیح میدم این حقمو بدم به دوستام. و سحر خیلی دوست داشت تو بازی بمونه و من رأی دیروزم هم یه جورایی رأی نبود و حالا بابت پولی که قراره بگیرم و از بازی خارج بشم دوست دارم این پولم بین بچه ها تقسیم بکنم یا حتی اصلا نگیرم، به مبلغ خزانه اضافه بشه. بگو ببینم حال خودت چطوره؟ دیشب تا صبح نخوابیدم. نخوابیدی؟ اصلا. یعنی هی چشم میرفت رو هم، هی بیدار میشم، هی چشم میرفت رو هم، اینجوری میپریدم. حالم بد بود دیگه. مسلماً نمیگم کار اشتباه بود، درست بود، ولی یه تصمیم 2 نفر 3 نفره شد که اجبار توی این قضیه بود، میدونی؟
میشه از اول یه بار با جزئیات تعریف کنی؟ چون من دیشب انقدر حالم بد بود اصلا نفهمیدم. یه چیزی که واقعا سخت بود آفرا بود و دقیقا بازی رو با من کردن که تو بازی هی حرفش رو زدیم و من هی گفتم من اگر دلیل نداشته باشم که کسی رو حذف نمی‌کنم، خودم رو حذف می‌کنم. ولی خب دلیل داشتم، یعنی دلیل کلی هومنم داشت، ولی خب سر 3-4 تا مورد دقیقا بعد از بازی توپه که هر کسی دروغگوه حرفای متناقضی سحر به من زد و من پذیراش نبودم واقعا. برای همین دلیلی که خیلی محکم‌تر بود برام برای انتخاب سحر متاسفانه اون بود. پس در واقع داری میگی که یه جورایی تو روی نظر الناز نظر دادی، درسته؟ با هم دیگه تصمیم، ببین ما با هم یه تصمیم گرفتیم، 2 نفر رو انتخاب کردیم و بین این 2 نفر یکی رو انتخاب کردیم آخر کار. 2 نفر یه بار دیگه میگی کی بودن؟ یکیش سروش بود، یکیش سحر بود. اشتباهاتشون بیشتر همه بود. من که حرفامو دیروز بهت گفتم بازم میگم اصلا دیگه نیاز نیست به کسی آنچنان توضیح بدی. خزانه ذاتش اینه که شما رو در معرض انتخاب میذاره. حالا انتخابا ما اینجا من میخوام خوب نگاه بکنم میتونم اینو بگم که از وقتی میریم تو خزانه بد و بدتر نداریم، خوب و خوبتر داریم. شما دیگه باید اون شخصی که به هر حال تو رده آخر برات با توجه به من اصلا همین میخوام کاملا حرفتو کادو کنم بگم تا امروز هر اتفاقی هم بینمون پیش اومده اون داشتیم خوب با هم جلو میرفتیم، ولی دیگه وقتی به بحث انتخاب برسه این چالشه باشه بین خوب و خوبتر خوب انتخاب میکنه که طرف بره، که به هر حال اون خوبتره یه احساس بهتری تو این ویلا حتما بهش میده که منم باشم سعی میکنم که اونو نگه دارم با توجه به اینکه رفتن خوبه هم برام سخته. یعنی اصلا بهش فکر نکن. به نظر من اصلا سلام، شما دیروز برنده بازی جاسوس شده و به همین دلیل به خزانه دعوت شده اید. دیروز تو بازی جاسوس اعلام نشد که کی برنده است، ولی ما میدونستیم که یه عواقبی داره. هر چیزی رو فکر میکردم الا این که خزانه به من بخوره، چون جاسوس بودم توی بازی و سریعتر، یعنی تو زمان کم تا این زمان من حدس زدم کلمه رو. آفر اول $5000 از مبلغ کل خزانه بگیر و 2 نفر رو انتخاب کن تا در مراسمی علنی رأیگیری شده و یکی از آن 2 حذف شوند. آفر دوم $5000 از مبلغ کل خزانه بگیر و از بازی خارج شو. آفر اول رو انتخاب میکنم. انتخابی که داشتم اجازه گرفتم بعد اینو علنا جلوی جمع جلوی بچه‌ها اعلام کنم. اجازه گرفتم قبل از اینکه اعلام کنم انتخابامو یه مشورت کنم با 2 تا بچه‌ای که خب از اول اینجا بودن، بچه‌ها قبولشون دارن و حس کردم که انتخابشون و کمکشون میتونه منطقی تر باشه. ولی برای من چیزی که مهمه این سناریوهاییه که نوشته میشه براشون، که سناریوها اگه توجه بکنی ناخواسته
سعی میکنه افراد گروه رو به چالش بکشه. خودم نگاهم اینه، چون میگم من انقدر مافیا بازی میکنم و این سناریوها قطعا اینقدر سطحی نخواهد بود. چیزی که اتفاق افتاده جوری نمایش داده شده که شما، سروش، تبسم و هومن درگیر این ماجرا باشید. خب من جزو کیساتون کلا نبودم. من در ابتدا گفتم که به الناز گفتم که با امیرزا صحبت کنیم. خب الناز نظرش این بود که امیرزا چون که حالا یکم رابطت با سحر نزدیکتره شاید احساسی عمل بکنی. البته من گفتم که من میدونم که چون حرفاتو شنیده بودم روز قبل در مورد سحر، گفتم میدونم، ولی خودی که باز هم اینجا گفتم که حتما خودش با تبسم چون دخترن توی اتاقم هستن شاید بهتر بتونه این تصمیمو بگیره. در صورتی که من تا لحظه آخر، یعنی هم من هم الناز تا لحظه آخرم به تبسم گفتیم تبسم هیچ اجباری توی این قضیه نیست، یعنی تو میتونی که رأی ندی. من فقط قرار تایمی میتونم بدونم اگر دلتون بخواد که 5 دقیقه مونده به رأی گیری که این ابهامه و کی قرار از بشه سحر. یعنی قطعا حتی بخواین نخواین میتونستید به من نگید، چون رأی من مشخص بود که من سحر رو انتخاب نمیکردم و این ابهامه، این حسه به من القا بشه که شما 4 نفر خودتون ترجیح دادید که با هم سحر رو بدید بیرون و من نقطه مقابل شما باشم و شاید نظر خودم رو، موضوع خودم رو در این ویلا در مورد شما عوض بکنم، ولی هیچ وقت همچین کار رو نمی کنم. من میدونم داره چه اتفاقی میفته. ماها در این بازی باید مقابله بکنیم با سناریوهایی که در چیز نوشته. فکر کنم خیلی براتون لایه لایه اینو باز کردم. شاید انتظار این بود که من بعد از این داستان ها مثلا یه چهره دیگه از من، یه حس بدی از من بگیری، هم که داشتی، شاید نه بدا، یه جوری عذاب وجدان داشته باشی که من دوست اینو فرستادمش رفتش و اینا، ولی واقعا اینجوری نیست. از ته قلبم من آمادگی اینو دارم، هم خودم هم بقیه بچه‌ها برن و این برامون پیش میاد. منظورتون از این که من احساسی برخورد میکنم یعنی رأی میدادم یا نمیدادم؟ از چه نظر احساسی؟ فکر کنم به خاطری که احساسی عمل کنی رأی ندی دیگه. رأی ندم؟ آره. چون من و سحر دعوا زیاد داشتیم اینجا. آره. مشکلی زیاد داشتیم. اما نظر اون بود. حالا شاید اون لحظه چون دیدی که اون لحظه هم آدم نمیتونه تصمیم گیری کنه کامل تو فکرش بیاد که مثلا فلانی با فلانی، فقط شاید یه تیکه‌هایی تو ذهنش بیاد که اینا بیشتر مثلا با هم رفیقن. ولی خب در صورت به من میگفتیم من رأیم نبود، قبول نمی‌کردم. قبول با وجود تمام مشکلات. تو یکی از بهترین پلیرهایی هستی تو این بازی یا توی این رویداد بگم بهتره که تصمیماتش انقدر درسته که حداقل من حتی اگه به رأی حذف خودم باشه کاملا میپذیرم و میگم طبق فکتی اینو انجام داده. یعنی از سر احساس و بی‌منطقی و مثلا هیجان زده نشده اینو گرفته، کاملا فکر کرده، منطق پشت این ماجرا و همه چی اوکیه. مرسی، واقعا از درکتون واقعا ممنونم. قطعا تا الانم هر کسی خزانه رفته من هیچ فشار فکری هیچی به کسی نیاوردم که این قشنگ مشخصه تو خزانه رفتی دیگه. من هیچ وقت نیومدم به تو بگم که چرا نگفتی به من یا چرا اینطوری تصمیم گرفتی، چرا مثلا فلانه. هیچ دخالتی نکردم. از الان به بعدم قطعا همینه. همینجوری این حس درکی که دارم از شماها میگیرم مطمئن باشین متقابله. آره نگران نباش. ما اینجا کارهای بزرگتری داریم که بله باید انجام بدیم. چند کیلو سبزی خون سرخ کنیم بذاریم فریزر. امروز اگر بری خزانه که فکر میکنم نه امروز یه آرامش اینجا برقرار باشه. من بعید میدونم. نتیجه بازی دیروز باز موند. نتیجه چی؟ بازی جاسوس دیروز بازمون نتیجهش. هومن آخری بود دیگه. هومن و تبسم مثلا برنده بازی شدن، درسته؟ وقتی پا شدم دید هومن گفت نه من برنده نشم، من جاسوس بودم، من بازنده. چون 2 نفر پا شدم. بچه من برم شما یکم با هم صحبت کنید. فکر میکنم که
به غیر از یک باری که رأی دادم که اونم تازه فقط مسئله مربوط به من نبود، یه چیز اجتماعی فرهنگی به نظرم بود، چون آدمی که اینجا یه کاری رو میکنه بیرون هم ممکنه این رفتار رو نشون بده. به غیر از اون من دیگه فکر نمی کنم کسی وجود داشته باشه که من بتونم این تصمیم راجعش بگیرم که باشه یا نباشه. اینم بگم و ببندم، مگر اینکه مجبور بشم که بین بچه‌ها دوباره برم خزانه یا یه اتفاقی بیفته که این اجبار برای من وجود داشته باشه. اون موقع اگر بخوام مجبور بشم انتخاب بکنم، میذارم پای ارتباطی که با بچه‌ها دارم. یعنی خب طبیعتاً کسایی که من از اول باهاشون در ارتباط بودم صمیمیتر شدیم با هم دیگه، ولی دو تا بچه‌ای که جدید اومدن، من نمیگم مثلا آدمای بدی ان، هیچ مشکلی هم نداشتیم، مثلا شناختی هم ازشون ندارم، ولی ارتباط عاطفی کمتری برقرار بینمون. من 100% بچه‌های جدید رو ممکنه انتخاب بکنم. پس دقیقاً میشه همون چیزی که الناز گفت. پس الناز تشخیصش درست بود که به تو نگیم، به خاطری که تو داری احساسی عمل میکنی. واقعا چقدر خزانه میترسن، واقعا اسم خزانه میاد همه. بابا خیلی سخته، لعنتی خیلی سخته. این محافظتی که از نفرات جدید میکنن سخت‌ترش میکنه که من اصلا دلیلشو نمیفهمم. واقعا نمیفهمم دلیلشو. من دلیلشو میفهمم، این با این جور در میام. تو کتم نمیره کسی که این آپشن روش هستش بیاد بگه که من از برای من مهم نیست بازی میکنم. من با این قسمتش مشکل دارم. یعنی من یه شخصی که میاد تو، شما ازش یه حسی میگیری. من از آیسا حداقل تا الان، مثلا امکان داره اشتباه بشه، چیزی برام در نیامده. اگه هم چیزی هست هنوز نشون نداده. کانکا ولی آیسا خطرناک‌تره. شما بعد تحت نظر بگیر. آره میگیرم. شما بعد میگم یه تخصصی داری، بنده در اون شاید اونقدر چیز نه، اینو جدی دارم میگم. چون بعد دو شخصی اومدن توی این ویلا که حق رأی دارن. من چیزی که دارم میبینم و میگم، و اگه یه اتفاقی که اینجا داره تو این ریالیتی شو میفته اینه که شما اگر برعکس چیزی که میگه عمل بکنی، حالا نمیدونم تاوانشو میدی، حالا چه جوری میدی و بعدن خواهند فهمید. یعنی نمیتونی نمیدونم تضاد شخصیتی باشه تو رفتاره. واسه همین چیزی که آیسا خواست نشون بده رو میخوام بهت بگم. تا الان حداقل اینجوری میتونم بگم، یعنی نمیخوام صد بگم سفیده. چیزی که تا الان برام نشون داده خواسته یه اطمینانی جلب بکنه. برعکس روش‌های این بچه‌ها کاملا متفاوت بوده توی ارتباطات. خیلی براش مهم نیست. میبینم با هیچ کنز ارتباط گرمی نداره. حالا میخوام ببینم نظرت چی؟ اگه یکی بین من و الناز بود کیو انتخاب میکردی؟ اون جوابی که دادم در صورتی بودش که من آخرین نفر شما نباشم که بعدش گزینه‌ای نباشه. من فکر میکنم این اصلا اتفاق نمیافتاد، به خاطر اینکه شما اگر به 3 نفر بگید و کل اون 3 نفر قبول نکنن، نمیدونم چه جوری میشه که کدوم یکی از این 3 نفر باید اون رأی رو بده. نه به شما که حذف بشید. اوکی، من میگم اصلا کسی دیگه نبود، فقط تو بودی. خب اگر من به تو می اومدم بود... میگفتم و تو رأی نمیدادی و من و الناز می اومدیم بیرون از قضیه، میگفتن که حالا بین این دوتا امیرزا باید یکی رو انتخاب بکنی که بره بیرون. تو انتخابت کی بود؟ نمیتونستم خودم انتخاب بکنم؟ بگم خودم؟ نه نداریم یه همچین گزینه. دبیسی چه میکردم، چون واقعا فرقی نداریم برام. تو؟ واقعا اینجوری نیست بشنم مثلا فکرم بکنم که الناز یا هومن. نه نگاه امیر، یه چیزی بهت بگم، اینجور مواقع این میشه باز هم احساسی، یعنی که بابا احساسی نیست آخه، من باگی آخه منطقی نیست. خب اگر بخوام اینجوری چرا منطقیه، ولی خب اگر قبول نمی‌کنی منطقی اینه که من بگم الان مثلا من بهم بگن که مثل دیروز، اصلا من دیروز رفتم خزانه دیگه، بعد بیام به الناز بگم که الناز ول کن، اصلا نشینیم بریزیم رو دایره بچه‌ها رو حلاجی کنیم که کی اشتباه داشته، همینجور دبیسی چل کنیم، مسعود، امیر، فلان فلان فلان، اتلا متلا تو طوله. سلام. سلام. تنها نشستی؟ چطوری؟ قربونت. خوبی؟ سوختم یعنی قشنگ. امروز از اون روزاست که من روز آفتابه داغه یا سرده. ما اینجوری اومدیم بیرون، گفتم هوا خوبه. من که سردم از صبح. نه بشین 2 دقیقه دیگه بهت میگم. چطوری خوبی؟ چه خبر؟ قربونه.
تعریف کن. من از دیروز دیشب خزینه اول میخوای اینو تعریف کن. یکم ما دیروز خزانه بودیم یه دعوایی شده مثل که. ولی دیگه در مورد این موضوع نمیخوام حرف بزنم. میدونی امیر مغز درد گرفتم، به خدا دیشب تا صبح نخوابیدم. نه دیگه ما اصلا این کار کردیم که راجعش صحبت کنیم. تو باید مغزت منفجر بشه. الان مته بگیر دست بیا تو مغز ما بده. نه من با النازم باید صحبت بکنم راجع به این موضوع. من قبل از اینکه برید بهتون گفتم خیلی خوبه که شما 2 نفر انتخاب شدین که حالا هم مورد اعتماد هستین هم منطقی هستین. اصلا صحبتی روی رأیگیری و نظرتون ندارم واقعا. نه قضاوتی میکنم نه خورده‌ای میگیرم، هیچ چیزی. بالاخره مجبور بودین این کار رو انجام بدین. اما نداره واقعا. باور نمی‌کنی صبح که بیدار شدم اصلا انگار یه چیزیم کم بود. بیا آیسا صندلی برات بیارم. ولی چیزی که از دانیال گرفتم این که اون جمله هایی که به کار برد، اون نحوه برخوردش با بچه ها، اون برام اذیت کننده بود. یعنی از اون حس منفی تری میگیرم هنوزم. اون مسائل هم هیچ کنون هم حل نشده. جالب اینه که هر کدوم از بچه ها که اومدن یه شکایتی از این بشر داشتن روشون نشده هنوز بهشون بگن. اینقدر اصالت بچه ها بالاست و اینقدر بچه‌های خوبی هستن که با این که اومده خیلی کارا کرده که ناخوشایند بوده براشون، ولی هیچ کی نگه. حالا تازه دیگه دیروز واقعا روزا از بین خانم‌ها، حالا من دیگه رفتم، نمیدونم بقیه خانم‌ها بهش چیزی گفتن یا اصلا توضیح دادن یا نه. رفتم که اگر کسی دوست داره حتی خلافشو بگه، چون که فکر نکنه من اینجا نشستم و باید اون چیزی که من میگم، چون من هر چیزی که بچه‌ها برام آورده بودن رو گفتم. خب دیروز اولین روزی بود که یعنی دومین روزی بعد از ورودم بود. 24 ساعت اومده بود. یه سری چیزا بود که بچه‌ها میگفتن که مثلا از من دیدن انگار که اونا باگه. خب ببین هر چیزی هم که بوده باشه، ما چون اولین روزی که اومدیم همدیگر نمیشناسیم، من خودم اگر بودم اینا رو پشت دوربین میگفتم و بعدش جلوی دوربین اونجوری پرخاش میکردم. من قبول دارم بعضی موقع آدما نمیدونن از ناشناخته بودن اون محیط ممکنه مثلا یه اتفاقایی بیفته، ولی اینجوری حمله کردنم مخصوصا جلوی وقتی که دوربین داره ضبط میکنه همه. یعنی موضوع سر تو بود فقط من. و یه جوری بود که بچه‌ها همه سکوت کرده بودن و مسعود داشت کلا متکلم وقته شده بود کلا و گفت آخر سر میزنم شب رأی خروج میدم. در صورتی که مثلا اگر ببین ما برای شما خودتون اینو به من منتقل کردین که ما رأی خروج نمیدیم مگر اینکه یه اتفاقی باشه که ببینیم داره اتفاق بدی به وجود میاره. خب اگر که فکر کنیم که مثلا دانیال اومده 4 تا کاری کرده که ممکنه اتفاق بدی پیامدش باشه، خب رأی خروج دادن هم کاملا منطقیه. ولی اگر یه چیز بچه بازی و یه صحبت‌های خیلی حاشیه‌ای باشه که صرفا فقط دادن بیرون باشه، نه من میتونم قبول کنم نه مخاطب میتونه قبول کنه. ما 100% بعد از این داستان که این برنامه پخش میشه مردم میبینن، اسمارتن، میفهمن که چی بوده داستان. میدونی ما تمام داستان این نیستش که ما میدونن که دوربین قطع بشه ما با هم دیگه دوستیم اوکی میگیم میخندیم، ولی مردم نمیدونن که به شخصیتی که حمله کردن کار درستی نیست. حرفایی که زده شد به شخصیت من مستقیما ربط داشت، یعنی میدونی به کاراکتر من ربط داشت که اصلا من و مسعود حالا اینجوری نشده بشینیم دوتایی با هم صحبت کنیم. میتونست با من 2 نفری صحبت بکنه، من اگر قانعش نکردم توی جمع پرخاش بکنم. نه دست من که برای دوتاشون بالاه. خب ولی من به شخصه از کسی که خودشو تو لباس دوست جا بزنه خیلی بیشتر میترسم وقتی که هدفشو بدونم تا کسی که یا میره تو موزه یا یه جور دیگه ای بازی میکنه. به خاطر همین یه مقدار برام آیسا غیر قابل اعتماد تره. و چه خبر؟ خبر رو دیشب بود. حالم بده دیگه، حالم خوب نیست واقعا.
تو برای چه جور تجربه‌ای بود؟ چقدر ارتباط گرفتی؟ نکته عجیبش این بود که دم اسب تروی اصل پرسید که حست به بچه ها چیه؟ گفتم روز اول اومدم حس می‌کردم گاردی هست رو من، حتی اعلامم کردم، حالا بعدم پخش میشه میبینیم، گفتم وای به یه نفر اگر به من نخورد سحر بود، ولی الان نه، یعنی هیچ کس میتونم بگم صفر. حالا میتونم بگم کمترین ارتباط رو با سروش گرفتم. نمیدونم، خیلی موندم بینش. اعتماد که ندارم اصلا. آره من نه نسبت به بد و بدتر از نظر اعتمادی دیگه. حالا بدم نمیخوام بهت بگم اونجوری که بدم بهشون نمیخوام بگم. نه شخصیتی اوکی. آره من اصلا دوست نداشتم. ببین اگه برگردیم به روزای قبل ما هم اومده بودیم تو این ویلا، من هیچ وقت خودم اجازه نمیدم دیروز اینجوری باش برخورد بکنم. از برخوردی که کردم کاملا راضیم، به خاطر اینکه حد و حدود خودش رو احساس کنم در مورد بچه‌ها نمیدونه و این میتونه اصلا اگه همون روزا هم کافی بود برام. 2 بار از من پرسیدن که اگر بخوای به ناچار کسی رو هستی، ناخودآگاه نمیدونم چرا اسم تو رو گفتم. نه من نه که بخوام بهت رأی خروج بدم از روز اول، ولی دلیلش هم بهت میگم الان. یه بار اونجایی بود که داشتیم بازی میکردیم که تو حقیقت بود. یه بار دیگه هم اونجا خب واقعا صحبت نکردیم. یه بار دیگه هم آیسا از من پرسید اگر بخوای رندوم به کسی رأی خروج بدی کیه؟ دقیقاً همون موقع ما اونجا نشستیم، تو رو تخت نشسته بودی، همون روزی بود تو می‌خواستی بری تو خزانه، همون قبل از حواشی که ما رفتیم اون تو حمله شد. گفتم که من فکر میکنم که تصویری که دارم می‌بینم از الناز اینجوریه که خیلی توی حس وحشت داره انگار زندگی میکنه، چون تو خیلی آدم توداری هستی. منم نمیدونم که چجوری اصلا با هم دیگه تا نشد 2 نفری صحبت کنیم. گفتم که احساس میکنم که به خود اینجور آدم ها بیشتر فکر میکنن که اگر خودم برم خیلی بهتره تا یکی رو حذف بکنم. یعنی با توجه ببین نقطه رو گذاشت اینجوری که نه باید بگی نه نمیشه، اگر میشد اگر نمیشد، دیدی مثلا میذارن تو فورس که باید یکی رو بگی. بعد واقعا گفتم به خاطر اینکه فکر میکنم حالش بده، از صبح داره گریه میکنه یا در میام تنش داره، احساس میکنم که خودش بخواد کسی رو حذف کنه خودش این کارو میکنه. الان به یه جایی فکر کنم رسیدیم که الان دیگه واقعا هیچ فکتی از همدیگه نداریم. حالا سروش یه سری چیزا قبلا به ما داده، دیتاها قبلا به ما داده که اونا هم حل شده حتی، ولی باز اگر بخوایم بشینیم صرفاً به واسطه اون فکتا نگاه بکنیم، باز مثلا این دفعه سروش باید چیز بشه. میدونی چی دارم بهت میگم؟ متاسفانه بر همینه میگم که اون فقط یه فاکتور در نظر گرفته نشه، ولی در نهایت آره دیگه اون حذفیه باید انجام. اون حس حالا عذاب وجدان یا هر چی که تو الناز یا تبسم داشتی، من راستش فکر می‌کردم خودم قرار برم، چون تبسم نگاهاش به من یه جوری بود و اینا فکر کردم انگار میدونن که قرار من برم. چون ولی دیشب یه چیزی که برام جالب بود این که خب من و دانیال 2 روز بود وارد شدیم وسطای برنامه. دیروزم گفتم، باز فکر می‌کنم این دفعه 3 یا 4 دارم میگم ما وقتی بین دورایی میمونیم و قراره تصمیم بگیریم، یه انتخاب بد داریم، یه بدتر، یعنی یه انتخاب سخت ولی درست داریم، یه آسون ترین راه همیشه بهترین راه نیست، یعنی بهترین راه همیشه سخت ترین راه هستش. آسون ترینش برای شما این بود که یکی از تازه واردا بره، آسون بود دیگه. آره دیگه. نه تو خودتون به مشکل می‌خوردین، اون خانواده‌ای که ساخته بودین کنار هم بودین، کسی هم ناراحت نمی‌شد. منم نمیتونستم به خورده بگم چرا ناراحت می‌شدم. خب چرا به من فرصت ندادم من خودمو نشون بدم؟ منم داشتم با بچه‌ها اوکی می‌شدم، شاید من از روز اول بودم. دقیقاً من همین همچین چیزی رو تصمیمی میتونستید بگیرید و نگرفتید و نشستید. حالا نسبت به حالا چیزایی که خودتون تو روزهای قبل تجربه کرده بودید با بچه‌ها، تصمیم که گرفتید شما بهترین ولی سخت‌ترین راه انتخاب کرد. این نشون داد یعنی من گفتم که چقدر خوب که 2 تا آدم با وجدان رفتن داخل خزانه، که یعنی با وجدانشون. ولی واقعا این که من اول اسم شماها رو گفتم دانیال و آیسا، گفتم من هیچ وقت به الناز گفتم که، چون من اول حرف میزدم پشت بندم، یعنی میگفت تو بگو تا من بگم، فیلمش حالا بعد میبینین. بعد گفتم که الناز من نه با آیسا نه دانیال هیچ کدومشون هیچ چیزی ازشون ندیدم و هنوز
اون رابطه شکل نگرفته. من نمیتونم با 2 حرفی که یک نفر اومده مثلا حالا داره از خودش هم من دارم میپرسم از خودت بگو داره از خودش تعریف میکنه یه چیزی در بیارم، این واقعا عادلانه نیست و من حق موندن یک کسی رو حق ندارم اینجا ازش بگیرم. دقیقا هم آفرمون این بود که میتونستی میکردی خودتون برین، ولی خب من از اول بازی هم همش گفتم بودم من دلیل داشته باشم و به مشکلی بخورم با کسی رأی میدم. منم همینو گفتم و خب این مشکل من تداخل خورد به خزانه رفتم، ولی اگر روزای اول بود و دلیلی بابت حذف کسی نداشتم قطعا آفر دوم انتخاب میکردم، ولی خب چون دلیل داشتم انتخاب کردم و دیشبم جلوی همه توضیح دادم و حرفش رو زدم. و جالبیش اینجا بود که اونجایی که دور آتش واسادیم داشتی توضیح میدادی صداقت رو تو چشات دیدم و متوجه شدم که با یه رأی جمعی این کار رو کردی، یعنی سعی کردی که کسی رو فورس نذاری. حتی خود یکی از آفراتون من بودم، یعنی که به من پیشنهاد داده شد. و حالا یه دونه فلش بک بزنم سر همین داستان. مسعود گفتش که تو گفتی که میخوام بچه‌ها رو بدم بیرون و ما نمیذاریم تو خانواده‌مون همچین اتفاقی بیفته. در خانواده هیچ وقت برای من باز نشد که حتی من بگم دانیال چه شکلیه، چه کاراکتری داره، چه جوری میتونه. اصلا شاید من آدم حمایتگری باشم، شاید نخوام به ناحق کسی رو بدم بیرون. فرصت باید داده بشه حرفا به شما. الان 10 روز تو این ویلا. آره ما تقریبا همو یه ذره شناختیم. اگر من نتونم اجازه به من داده بشه چه جوری میتونم بازی کنم؟ بالاخره منم یکی از پلیرهای این بازی هم. از اینجا بعد شما 10 روز وقت داشتین ولی من یه تایم خیلی کوتاه زمان دارم. حجم میاد من باید در موقعیت دفاع قرار بگیرم، ولی اونجا من خودم در دفاع قرار ندادم. گفتم میتونی هر تصمیمی بگیری، من بهش احترام میذارم. ایستاده خودم میرم بیرون از بازی. ولی خیلی کار خوبی کردی که دیشب اگه شیلدی بود با رأیت افتاده دیگه. اصلا امکان من غیر از این در این برنامه حرفی که بزنم قطعا انجام میشه، باید انجام بشه. به خاطر اینکه یعنی معتقدم که بدون فکر حرفی رو نمیزنم، بدون فکر حرفایی که بهشون زدم کاملا روش بود و هنوزم معتقدم که ایشون برای ویلا مضره. نظر من اینه، حداقل برای بچهای قبل که هستن اگه مضر نباشه مثبت هم نیست. اصلا حال خودشون خوب نیست. حضورش اینجا من فکر میکنم با یه ذهنیت دیگه اومد تو این بازی و دید اینجا نیست. اومدش هم به مسخره و تمسخر گرفته بود یه سری چیزا رو. بعد از رفتار من دیروز کلا اصلا جمع و جور شده. قشنگ کاراش شده. آره شده فکر میکنم. نمیخوام واقعا به چی میگم وجودش یعنی اومده اینجا بخوام بهش ضد حال بزنم همش، ولی احساس که هم داره از یه راه دیگه ای میاد که اصلا اینجا اون نبود. این امکانش به بقیه هم تو هر چیزی که گفتی و رفتی پیش اون طرف به من میگه تو دیکته گفتی. دیکته شده به تو. دیکته رو کی میگه؟ به کی میگم؟ به دانش آموز. من دانش آموز، من خود معلمم. شما اگه دانش آموزی به نظر من. دیکته چیه؟ من دارم بهت میگم اینجا نباید به راحتی بیای صحبت از حذف بکنی. هیچ کی جرئت نداره اینجا بیاد این حرفو بزنه. اینقدر هم دیگه دوستان تو با چه وجودی میای حرفو میزنی جلوی من؟ مثلا تو میخوای بگی یکی از این بچه‌ها رو حذف بکنی، خب پس تو من همچین ذهنیتی رو حذف میکنم دیگه. واقعا من نمیدونم اینجا بازی کنم. مگه این بازی قرار نیست به هم دیگه رأی بدیم؟ مگه قاعده نداره؟ مگه از نظر من شما که اومدی اینجا میتونی گزینه حذف من باشی. بهت هم گفتم رأی بده، من بهت رأی میدم. اعلامم کردم و دادم. حالا اون نداد به خاطر اینکه میدونه شلت داره. امکان داره فردا شب هم نده. امکان داره بره بشینه بگه که من نمیدونم نمیخوام این کارو بکنم، ولی الان دیگه فایده نداره. صحبتی که شد این بود که من نمیذارم یکی مثل تو بیاد برنده بشه، پولو برداره بره. خودت تنهایی میخوای ببری. گفتم این میشه این بازی انقدر مسخره است یه نفر راه برسه همه رو حذف کنه، هم بشینن آره این اومد ما رو حذف کرد ما برنده شدیم. نمیشه، اصلا منطق نداره پشتش. آره اصلا به نظر من اونجوری بازی کردن یا اون شکلی پیش رفتن هم به قول شما بورینگه. ولی واقعا من حرف تو رو کاملا قبول دارم و حرف من از روز اول همین بود. اگر یکی رو ببینم که
حتی یه ذره روی مخمه و نمیتونم حذف بکنم که بودنش تو این ویلا میتونه کمکی باشه، من رأی خروج رو میدم. اصلا اون لحظه‌ای هم که سر رفتش داشت نگاه میکرد بهش گفتم دیدی مافیا نیست، دیدی اصلا نمیشه مقایسه کرد، اصلا اینقدر رئال و بازی اینجا با هم قاطی میشه که تو نمیتونی بگی که اینجا صرفاً یه بازیه. اینجا آخه اصلا میدونی نمیشه. چرا نمیتونی سروش؟ من با بچه‌ها داشتم صحبت میکنم، گفت ببین اینجا یه دونه مخاطب که میشینه امکان داره که یه فرض کن داره یه فیلمی رو بازی، همش با من اینو صحبت میکنه که ذهنیت من باشه. و من گفتم ببین فیلم اسمش روشه، بازیگر میاد بهش فیلم نامه میدن، میگن شما برو این رو بخون و اکتش رو بگیر، برو اینجا گریه کن. من دارم فیلم ماهی که اینجا هستیم داریم این فیلم نامه رو داریم جاری میکنیم. این چیزی فی‌البداهه و کاملا رئال داره میره جلو، کسی داره به من نمیگه اینجا بیا چی بگو. به من چیز ندارم بخونن که من تو بخوای به عنوان فیلم حسابش کنی. بله میتونی یه فیلم سینا یک مستند از حضور ما در اینجا باشه، اسمش اینجوری بذار. فیلم مال کسی که فیلم نامه ده، مستند چیزی که داره جاری میشه. اینجا نویسنده ماییم دیگه، واقعا همینه. ماییم. دیالوگا، حرفا، اینکه چی پیش میاد، همش ماییم. جو مستندی از حضور ماست در 15 روز توی چالشان. میتونی بگی تو فیلم اومده ببینه، فیلم نیست اینجا. حاجی بریم یه قهوه بزنیم. بریم کانکا. خودت نظر درباره صحبتایی که شنیدی؟ حالا من وقتی که اون داشتیم صحبت می‌کردیم دیدم بچه‌ها اینجا جمع شدن، نمیدونم تو هم توشون بودی یا نه که مسعود داشت صحبت می‌کرد دیروز. نه شما فکر کنم کلا تو من اصلا کلا تو داستانای خودم بودم دیروز. درباره این قضایی که اتفاق افتاد که به طرف اجازه نداد صحبت بکنه و همون گوشه رینگ خواست مثلا کارو تموم بکنه، نظر درباره این اتفاق چیه؟ ما هم اینجا بر اساس حالا قواعدی که اجباراً جلوی پامون میذارن مجبوریم ادامه بدیم، ولی این دلیل نیست که کسی با کسی اختلافی داشته. و من میگم اولین تجربه حذفی بود که بودم، حضور داشتم و چون قبلش دقیقاً اصل پرسی رأی یا شیر میکنی، گفتم رأی ندارم، شیر میکنم 100% اصلا این باید باشه. و گفت نظر چیه؟ ببخشید وسط حرفتون آیسا جان یه لحظه. روزا بله بهتره که به نظر من حرف بزنیم با هم. حالا نمیدونم چون شما 2 تا مردین، میدونی من نمیتونم خیلی نظر خاصی بدم، اینکه مثلا شما بری بهش بگی یا مثلا مسعود من برم بهش بگم. بهتره که جلو دوربین صحبت بشه، چون میدونی من باید بدونم از کجا این داستان این همه. تو ببین مثلا خودت وقتی با یه دوستت مشکل داری ریزه جمع میشه که یه دفعه میریزه بیرون بهش میپری. تو کسی که 24 ساعته اصلا نمیتونی، چجوری میتونی بهش بپری؟ این از یک بک‌گراند خیلی عقب‌تر باید داشته، عقبه باید داشته باشه این حمله دیگه. و آدمی که تازه اومده، اگر که افراد دیگه‌ای هم نظر بودن، یعنی میتونستیم بگیم که 10 نفر آدم دیگه‌ای هم هستن که دارن هم نظرن، خب یه چیزی، یا نظر اونها من میتونستم بشنوم. امیررضا گفت من از یه کاری ناراحتم، همچین کاری کردی، من ازش عذرخواهی کردم، گفتم که ناخواسته بوده. روزا گفت درباره اتاق بچه‌ها دخترها گفتم که نمیدونستم همچین چیزی ضبطه یا هر چیز دیگه. در انقدر ماشاءالله اینجا در و سوراخ داره، ثانیه‌های اول بود، باز هم عذرخواهی کردم. و قضیه اینه که هر اتفاقی یه بار میفته، یه بار هم عذرخواهیش پذیرفته میشه. دفعه دوم اگر اتفاق بیفته یعنی مضمون یا منظوری داشته، خب دفعه دوم میتونی تازه باز دفعه دوم ممکنه بگی که پیش آمد بوده. دفعه سوم دیگه پرخاش بکنی. هر چیزی که اون روز مسعود گفت دفعه اول بود. من یه سوالی ازت بپرسم. موقع رأی گیری اول تبسم رفت، بعد پشت سرش بودی، بعد تبسم که بلند شد یه صحبت ریزی با هم داشتین که گفت مطمئنی؟ و تو گفتی آره مطمئنم. میتونم بپرسم راجع به آره حتما. از موقعی که الناز به من گفت من اصلا یه آدم دیگه شدم یهو. یعنی فکر کنم همه متوجه شدن که چقدر داشتن بال میزدن که باید چی کار کنن. ولی خب نمیدونستم که تبسم میدونه این ماجرا رو یا نه. خب یعنی الناز به من گفته بود که به تبسم گفتم، ولی
گفتش که تبسم حرفی نزده و بهش هم گفتم که جواب تو به من نگو، بله. برو کاری که میخوای بکن و انجام بده بره. بعد اینجا که نشسته بودیم حال منو دید، گفت الناز با تو صحبت کرده؟ گفتم که آره. گفت من نمیدونم باید چی کار کنم. گفتم منم نمیدونم باید چی کار کنم و خیلی سخته برام این قضیه. و گفتش که یعنی بعد از یه ذره راجع به این ماجرا با هم حرف زدیم و در نهایت گفتش که چون سحر با تو خیلی رفیق تره و میدونم که چقدر سخته این ماجرا، چون من گفتم که احتمال داره که من رأی بدم، خب چون بالاخره از نظر من کسی که خیلی منطقی تر بازی کرده باید بمونه. میگم حتی اگه به جای سحر خودم بودم بازم رأیم همین بود، دستو برای سروش میگرفتم حالا که حذف شه نسبت به مثلا الناز یا شما. و گفتم که من احتمال داره که رأی بدم ولی خب شایدم ندم و نمیدونم باید چی کار کنم. گفتش که چون تو رفیق تری من این کار رو برات انجام میدم و گفت پس گفتم اگه پس اینطوریه من دیگه رأی نمیدم و ممنونم ازت که این مسئولیت رو دوش من ننداختی، چون خیلی سخت و سنگین بود برام. یکی از چیزایی هم که مسعود گفتش چرا سالایی که پرسیدی کی با کی خوبه کی با کی بده، ولی خب اینو همه اصلا میپرسن مثلا مورد اطمینان تو کیه؟ مورد مثلا چیزی که خب ناخودآگاه آدم یه نفر خیلی اطمینان میکنه بهش. آره من مورد اعتمادم والا واقعا از تبسم انتظار نداشتم این کارو بکنه برای من و این باعث شد که یه ذره بیشتر اعتماد بیشتر واقعا میدونی فقط اعتماد و اطمینانه نیست، این که حس دلیش انقدر به من خوب بوده که این کارو کرده برام خیلی با ارزشه. چون می‌ارزید بنده خدا. آره اصلا خیلی حالش بد بود به خاطر اینکه خب حق داشت و من بهش حق میدادم که چون ترس اینو داشت که بعد از این بازی یه حجمه روش بیاد، بعد از این انتخاب یا مثلا کار اشتباهی نکنه، کار درستی بکنه، چون اونم تا الان رأی نداده بود و من دوست نداشتم واقعا مجبور به این کار بشه. ولی در نهایت اینکه فکرشم نمی‌کردم واقعیت که این اتفاق بیفته، ولی این کاری که کرد واقعا برام خیلی با ارزش بود. خیلی برام با ارزش بود چون خیلی کار سختیه. من خودم جاش گذاشتم. خیلی کار سختیه که تو توی خزانه نبودی، یهو از خزانه میان ازت یه درخواستی دارن، یه مسئولیتی روی دوشتون میذارن. خب منم جزو کسایی بودم که این آفر رو داشتم. میدونم چقدر سخته. قشنگ آفرین حس میکنیم. من تا آخرین لحظه هم همش داشتم میگفتم اصلا چرا انتخابشون من بودم. من باز احساس میگم یه بازیه که چرا انتخاب من میخوام منو محک بزنن که چرا دانیال میتونه رأی بده یا رأی نمیده، که جوابش هم اول جور گیرین دادم. گفتم شما با هم دیگه 10 روز تو ویلا بودین، میدونین که مثلا سحر چه کارهایی کرده، آنالیز کردین سحر رو، به این نتیجه رسیدین که شاید سحر گزینه خوبی باشه برای این هست. ولی من چجوری میتونم 2 روز اومدم اینجا؟ آره بریم داخل ذره. آره بریم. گرمت شد حالا؟ صورتم سوخت. دیدی اولی که اومدی؟ تبسم دیروز اومد به من گفتش که پشت صحنه بودیم. گفت البته این موضوعاتی که دارم به شما میگم قطعا راجع به قرارش با خودش قراره این موضوع باز دوباره قراره که با خودش هم صحبت بکنم، ولی با شما هم در میون میذارم. تبسم اومد به من گفتش که امیر نظر چیه که مثلا بنا به اشتباهاتی که حالا سحر انجام داده حذفش بکنیم و اینا. که من گفتم دقیقا همین صحبتایی که با تو کردم، گفتم نه واقعا الان اگرم من تازه مجبور بشم کسی رو حذف بکنم میذارم به پای اینکه چون بچه‌های جدید ارتباط کمتری باشون گرفتم، یکی از اون بچه‌های جدید رو حذف بکنم، نه اینکه اونا آدم بدی ان. صرفا به معیار سنجش هم میشه اون ارتباط و عمقی که رابطه‌ام با بچه‌ها داره. یعنی اصلا من خب با سحر مشکل داشتم دیگه، حتی اونم باعث نشد. ولی برام خیلی سواله که چرا تبسم این موضوع رو با من مطرح کرد. فکر میکنم بعد از خزانه شما بود و بعد از چیزی که بهش توضیح دادین قطعا اومده این کار رو کرد. همینجوری الکی نمیاد بگه امیر بیا مثلا. آره نظرتون می‌خواسته. آره و خب این چه تأثیری داشته آخه؟ یعنی مثلا اون اگر قرار بود رأی بده چون اینجوری به من گفت که من اگر که اوکی با هم رأی بدیم، میدونی؟ نه فکر نمی‌کنم، به خاطری که خیلی دختر
عاقل‌تر از اینی که بخواد یه همچین کاریو بکنه و اینکه اون لحظه‌ای که اومده با تو این صحبتو کرده فقط حس زنونگیش توی درونش اینجوری بوده که بخواد با یکی مشورت بکنه، همون کاریو که شاید من کردم. متوجهی؟ اومدم مثلا با یکی که مشورت کردم که اگر مثلا تو حق انتخاب داشتی بین من و فلانی کیو انتخاب میکنی؟ آره من اینو حالا از نظر خودم دارم میگم. اون احساس اون شکنندگی زنونش این دوست داشته یه کسی مثلا در مورد این موضوع کمکش کنه، چون تا لحظه ای هم که رفت تایمی هم که نگاه کنین پیش عسل بود خیلی زمان برد که بیاد برگرده پیش ما و خودش هم بعدش گفت من 10 بار رأیمو عوض کردم، چون واقعا نمیتونسته این کارو بکنه. کسی که تا حالا مثل من که نکرده، مثل الناس که نکرده، نمیتونسته اینقدر راحت تصمیم بگیره و بدون اینکه بیاد داخل خزانه اومده بود تو خزانه و باید رأی میداد. متوجهه که اگر رأی نمیداد حالا بعدش نمیدونیم چه اتفاقی میافتاد، چون یکی از ما 2 نفر باید اون پشت وای میسادن کنار عسل و حالا اون موقع بود که تبسم باید رأی میداد بین من یا الناس. میدونی کارش سخت‌تر و سخت‌تر میشد. یعنی این خزانه دیروزی که به ما خورد واقعا خزانه سختی بود، یعنی برای نفر سوممون سخت‌تر بود و تا لحظه آخر برای هممون استرس داشت. من که گفتم به بچه‌ها، گفتم به الناز و تبسم، گفتم تو راحت باش، نمیخوای رأی بدی رأی نده، میخوای رأی، این دیگه نظر تو، ما اومدیم با تو مشورت کردیم، داستان اینه. یعنی تو الان تو داستانو میدونی و اگر رأی ندادی و طوری شد که من و الناز رفتیم کنار عسل ایستادیم و خواستی یکی از بین من و الناز انتخاب بکنی، منو انتخاب کن، چون من صبح این گزینه نبود که من پولی نگیرم و برم و اون نامردی بود که من بیام 1/3 پولو وردارم و برم. متوجهی؟ ما زحمت کشیدیم برای اون پول، هممون با هم دیگه بازی کردیم، هی پولو اضافه کردیم، شده نزدیک $40,000. حالا بیام مثلا من 15-16 تاشو بردارم ببرم که چی؟ متوجهی چه بهت میگم؟ این نامردی بود. یعنی من حق تو، حق بقیه رو انگار من اومده بودم خزانه‌تون رو زده بودم و رفته بودم. این کار برای من درست نبود. خودم با خودم، میدونی چه بهت میگم؟ اما و بهش گفتم که اگه خواستی انتخاب کنی یکی رو بین من و الناس، منو انتخاب کن، اینجوری بهتره، من راحت‌تر کنار میام با این قضیه. نه پولی برداشتم از خزانه اضافه که بخوام حق دیگری رو بخورم، همین که خودم با خودم اوکی ام، با این موضوع اوکی بودم. بگم هومن ناراحت نمیشم، تا ابد دوست من میمونی، همیشه کنار همدیگه هستیم، رفیقیم. یه سوال، اگر که موهام داغونم که نمیدونم این سوال رو پرسیدی ازشون یا نه، ولی اگر که اون نفر سوم رأی نمیداد و شما باید میرفتین، خب قاعدتا از بین اونایی که بهشون گفتین و قرار بود بهتون رأی بدن دیگه، مثلا سروش میدونست، مثلا منم میدونستم، شما حق رأی داشتین دیگه هنوز؟ نه دیگه، شما رأیتون رو به یه نفر دیگه آره ما دیگه رأی ندادیم. خب ما دیگه اون لحظه میرفتیم کنار عسل، من و الناز، نفر سوم یکی از ما رو باید انتخاب میکرد. حتی خب اگه نفر سوم به شما رأی میداد، شما 1 رأی میداشتین، ولی شما 2 نفرتون به یه نفر دیگه رأی دادین. خب اون دو تا رأی داشت. خب نه نمیشه، آفر این نبوده. آفر به نفره که انتخاب میکنیم باید 3 تا رأی میذاشت، اونجا داستان عوض میشد. متوجهی؟ ولی یه چیز دیگه، اگر که اصلا یه کاری میکردیم که خزانه شما بی تاثیر میشد، یعنی کل هممون مثلا به چه میدونم یه نفر دیگه رأی میدادیم، یعنی از 3 رأی بیشتر میشد اون یه نفر دیگه که قرار بود حذفش بکنیم، اشکال نداشت. با آفر شما بی تاثیر میشد دیگه، یعنی اصلا انگار نه انگار که شما پلن ریختین. آره خیلی پیچیده است. خیلی پیچیده بود. بهت میگم یعنی هر چی بدی خورد بهشون، خیلی یعنی هر چی که میری تو بعد از بدتر میشه. هر کاری میکنیم خود بچه‌ها به ما بیشترین زمان موندن تو خزانه رو شما 2 تا داشتین. اصلا نه 1 ساعت اون داخل ایستاده، 1 ساعت ما اون توه بودیم. حق داشت. همه چیزو ما بررسی کردیم، هر دری زدیم واز نمیشد، یعنی واقعا کلیدی وجود نداشت.
خیلی برام جای سواله که بدونم تو اون نقشه که دیدین و ما هم دیدیم اسم بچه‌ها بوده یا نه؟ این دو نفر جدید بودن یا نه؟ حتما از نفر بعدی که میره خزانه اینو بپرس. باید بپرسیم چون خیلی جای بحث داره، به خاطر اینکه آره. ما اونا هم شرکت کنندن. اگر اسمشون توی اون لیست نیست و مسئولشون هم کردن یه بار، یه ذره این بحث برانگیزه. چرا باید آره من اصلا به این توجه نکرده بودم. چرا باید 2 نفر رو آخر برنامه اضافه بکنن، بعد مسئولشون هم بکنن، بعد از اون ور اسمشون هم تو نقشه؟ یعنی یه سری چیزایی این وسط هست. برای من جدا سوال شده که البته بعد از تیم پشت صحنه حتما اینا رو بپرسن. آره حتما بپرس. ولی خب برام خیلی جای سوال. من برم آب بخورم. میشه یه دونم برای من بیاری؟ آره. خب با هم بریم، منم میخوام بخورم. آره بریم با هم بخوریم. ولی نه بریم دیگه. نه آخه گفتش که اینجا نیایید. تموم شد الان. میشه؟ نه عزیزم مرسی قربون، مرسی عشق منی، مرسی قربونت برم. چای عسل درست کرده برام. باش بر خودم چای گردم من دادم. دستبندش هم آره شبیه ماره. مشکل. الان تموم شد. بگو میخوام تصویرم بگم که چیز نشه، خراب نشه. منو تو مسعود میریم گوشه توضیح بدم، بهت میگیم چه کار کنیم. توی تصویر قشنگ صحبت کن، وگرنه مثلا بهت جهت میدن منفورت کنن. اصلا نظر من مثلا ارزش نداره. آره میریم اون گوشه با هم حرف میزنیم. ساعتن 4 نبوده. آدم به خاطر این 4 روز یهو همه چیز نشم. وقتی که بازی جاسوس رو انجام دادیم، اونجایی که تمام بازیایی که به ما میدن بازیای ساده و معمولیه ولی همش مربوط بوده به بازی اصلی و کانسپت اصلی این برنامه، من در مورد بازی جاسوس متوجه شدم که اینا میخوان از بین بچه‌ها یکی انتخاب کنن برای خزانه، ولی توی بچه‌ها متوجه نشدم که کی میخواد بره خزانه، تا اینکه وقتی که من تو اتاق حالم بد شد و رفتم زیر سرم، آیسا اومدش یه نگاه خیلی سنگینی داشتش که من استرس گرفتم دوباره اونجا. گفتم دوست داری با من صحبت کنی؟ چیزی شده؟ گفتش که واقعیتش نباید حرف بزنم، ولی دوست دارم با یکی که مثلا توی این جمع از همه منطقی تره مثل تو یا مسعود صحبت کنم. چیز شده؟ نه داشتم فکر می‌کردم که امروز چه اتفاقی میفته، مثلا بازی داریم نداریم، بازی که دیروز کردیم جوابش کجا میاد، اون بالاخره جاسوسه چی میشه، این همه رفتیم بالا اومدیم پایین چی شد؟ مترو پترو. خب چی شد؟ تو فکر می‌کنی چی شد جاسوسه؟ تو میدونی چی میشه که من بدونم؟ الان میخوام فکر تو بدونم. نه فقط داشتم فکر میکردم که خب این چیزا چه ربطی میتونه من داشته؟ چون جواب این به نظر من این فکر کردن نیست دانیال، این نگاه کردن به روزمرگی. آره خودم نگاه داشتم، نگاه هم با فکر نگاه با فکر قاطی شده. شما چه خبر بچه‌ها تو؟ هیچی، داریم در مورد دیروز که حالا چه اتفاقی افتاده و تصمیم گیری و اینکه من اول اومدم به تو گفتم و به من اول گفتی؟ بکشش میکنم اینو الان میریم. اگه جمع نکرده بود یه دقیقه میگیم میخوایم صحبت کنیم، تصویرم بیاریم بگیرین. اصلا اگه جمع کرده بود که تو جمع بگو دیگه، چون بالاخره انتخاب کردی دیگه. نکرده برام خموش نمیتونم بودم تو لیستن تصمیم دارم، چون نبودی نمیتونی. اصلا نمیخواستم الان منم بخورم. بازی دیروز من زودتر از همه زدم ساحل، چون فهمیدم ولی قشنگ همه چی همونی که هست. چون
اولین دلیلم این بود که تو شب قبلش گفتی میخوای رأی بدی، اومدی اینجا که رأی بدی. دومین دلیلم این بود که تو جدید اومدی، غریبه تری و راحت تر میتونی تصمیم بگیری برای رأی دادن به بقیه. حالا بقیهش که دیگه نظر و انتخاب خودت بود که جوابم دادی. ولی در مورد بازی دیروز که داری میگی که بازی کردیم توی جاسوس من باید الان میگم کسی رای نمیده بازم الان میریم مشورت کسی میشه که بدونیم رای نمیده مرسی عشق انجام درک میکنم تمام شد. یکی از سوالاتی که از هومنم پرسیدم این بودش که شما سمت مثلا 3 نفر رفتیم ولی سمت من که بیشترین مشکل رو با سحر داشتم نیومدیم. دلیلش چی بوده؟ دلیل من به شخصه اینه که تو انقدر دلت صافه که اون لحظه نمیتونی اون تصمیم جدیه رو شاید بگیری و خیلی شاید احساسی رفتار میکردی. بچه ها میخوام یه صحبت خیلی مهم بکنم. چی شده؟ بگو. رفته خزانه. این بازی دیروز جاسوس من برنده مسابقه شدم چون ساحل زودتر حد زدم. واسه ویدیو بردن یا سورپرایزم کردن در خزانه باز شد و 2 تا آفر داشتم. گفتن جلو جمع بگو و من چون شما اصلا هیچ حقی نمیبینم برای خودم که بخوام تصمیم بگیرم تنهایی، گفتم با تو مشورت کنم. یه آفرش این بود که $5000 بگیرم از برنامه خارج شم و آفر دومش این بود که من باید 2 نفر رو انتخاب کنم امشب جلوی جمع علنا رای گیری بشه و یکیش هست. تبسم اول شد، یعنی پیروز شد که معبدو گفت، همه رو داشت میگفت. دومین نفرم که تو جاسوس شد و حدس زد من بودم و اینا فکر میکنم به دیروز ربط داره، به همون خزانه دیروز، یا اینکه یک بازی توی این وقتی میگه جاسوس اینا یکی رو ببرن توی خزانه، یه چیزی رو یه آفری رو بهش بدن و ما باید حدس بزنیم کی جاسوسه. انتخاب نکردم راستش، ولی یه چیزی تو ذهنمه میگفتم با تو مشورت کنم. من بهت هیچی نمیگم که هر کاری که خودت دوست داری رو بکن. خواهش میکنم درک کنی. مثلا توی شرایطی هم تازه اومدم فکر نمی‌کردم خزانه من الان جلوی این دوربین خیلی زشته که من و روزا به تو بخوام کسی رو آفر بدیم با دعوام. من میگم ولی میخوام نفر دومو میخوام خودت هر حسی که اینجا گرفتی. من ببین ما آدمای باثبات این برنامه ایم. تو میدونم دست در نکنه که اومدی اینجا، همین که اومدی با مادر رو صحبت میکنی، تو هم تازه اومدی و من به تو نسبت به یکی دیگه یه نظر دیگه داشتم، نظر خوب نداشتم، مثلا اینه که نظرم بدم نداشتم. برای من مثل یه آدم خنثی الان. من این احساسو کردم که هومن بیشتر پیرو تو بوده، یعنی تو بیشتر تصمیم گیرنده بودی. منم خودم حقیقت همچین احساسی داشتم وقتی تو خزانه بودم، انگار بار مسئولیت بزرگی روی دوش من از اولش برای انتخاب اینکه سروش منو انتخاب کرد، اون مسئولیت سنگینه برای من شروع شد. ولی اینکه اومدی اینجا پیش ما نشستی داری اینو میگی، حالا نمیدونم روزا میخواد چی بگی، بهت نظر خودم دارم میگم. هر چیزی که تو ذهنت همون انتخاب بکن. چون من اگه بیای اینجا جلوی دوربین یه دعوای شخصی داشته باشم خودم اونو بیام به تو آفر بدم، اون اصلا کار باحالی نیست از نظر من. نمیخوام شخصی کنم. شخصی نیست، نظرت تو امروز با هر کی که حال کردی یا نکردی همونو اعلام کن. دیدگاه هم یه چیز دیگه است. نفر دومو میخوام همین الان دارم میگم کسی انتخاب کنم که میدونم رأی نمیاره، 100 نمیاره. و برای اینکه بچه‌ها ناراحت نشن، اینکه شما 2 تا رو انتخاب کردم باهاتون صحبت کنم، این بود که حتی یکی از شما 2 تا باشه، چون میدونم رأی نمیارید، مطمئنم نمیارید و اینو میخوام به عنوان رأی حزبی ندونید.
من و روزا نشسته بودیم، آیسا اومد و گفتش من خواهم یه چیزی رو باهاتون در میون بذارم بچه‌ها. من رو بردن خزانه و به من گفتن که 2 نفر رو باید انتخاب کنین سر میز شام یا ناهار، نمیدونم حالا کدومش، احتمالاً همون شامه یا شب. گفتش که 2 تا آفر به من دادن. یکی از آفرها این بوده که من 5000 تا بگیرم و خودم رو حذف کنم و یکی از آفرها این بوده که 2 تا از بچه‌ها رو از بچه‌های قدیمی بیشتر من انتخاب کنم اینجا. و با رأیگیری علنی باید 1 نفر خروج پیدا کنم و من ترجیح دادم به خاطر اینکه بچه‌ها رو نمیشناسم و تصمیم درستی بگیرم، واسه من باهاتون مشورت کنم و نظرم این بودش که 1 نفر کسی باشه که میدونم که به هیچ عنوان نمیره بیرون، منظورش من و رضا بودیم، و 1 نفر رو هم شما به هم معرفی کنید. من که گفتم خب رضا که قطعا نه، اگه بین من و رضا میخوای انتخاب کنی من میرم جلو، چون حالا امکان داره توی رأیگیری یا نمیدونم یه اتفاقی بیفته که شاید من حذف میشم بهتره، چون من اصلا به هیچ عنوان دوست ندارم که من دوستم روزا تا آخر اینجا بمونه. نفر بعدی که تو ذهنم بود میدونم نمیارید. خب من انتخاب حالا 1% من قرار باشه رأی داده بشه، شما من انتخاب. چرا تو رو انتخاب نه اصلا من میدونم بین شما 2 تا رأی نمیارید. نفر بعدی که تو ذهنم بود مشورت میکنم به یه جمع‌بندی برسیم. خواهش میکنم تو کمکم کنید. به من گفتم باید جلو جمع بگی، ولی من تصمیم گرفتم قبل از اینکه وارد جمع بشم با شما 2 تا میگم، چون از اول بودین. درستش این بود که و به عنوان کسی که گفتید لیدر یه مشورت کنم. توی ذهن خودم دلیلام هم میگم چرا این شخص سروش بود و انتخابش خیلی دوست داشتم بدونم انتخابش کیه. گفتم اگر دوست داری بگو که من کمکت کنم. گفت انتخاب من سروش بوده و یکی از شما 2 تا که میدونم رأی نمیگیرین. ولی چیزی که من دارم همه رو زیر نظر گرفتم، بیشتر از همه داره اذیت میشه سروش. خیلی روش فشاره. من به اشتباه میکنی. آره. خب چرا سروش رو انتخاب نکردی؟ چون انتخابی کرده بود برای حذفی و سروش نه، ولی جدی به خود سروش من دلیلی ندارم که بخوام سروش رو حذف کنم. سروش اگر با بقیه به مشکل خورده اونا میدونن، ولی من دلیلی برای حذف سروش ندارم. چون داری سروش میدی بیرون، من با اینکه من انتخاب بکنی اوکی ام، اصلا هیچ عنوان روزا رو کار نداشتش. اصلا روزا اینجا نیست. نه رضا خودش آقا من لیدر من نمیخوام شما رو برید. خب نه، من دارم میگم کسی که میدونم رأی نمیاره. گوش کن، بین من و ایشون شما منو انتخاب میکنی، حالا کار لطفاً بهت پیشنهاد میدم سروش رو انتخاب نکن، انتخاب دیگه داشته باش. انتخاب سروش از نظر من انتخاب اشتباهیه. دیگه هر کاری دوست داری بکن. یک آقا و یک خانم انتخاب بکن با الترناتیو. سروش کارن، سروش باید اینجا به نظر من بمونه. تو اشتباه داری میبینی. من بعد از 11 روز کسی که الان به ثبات شخصیتی رسیده سروشه. نمیدونم احساست بهش چیه. من فکر میکنم که اصلا اون بازی کاملا بی ربط بوده باشه. نمیدونم، البته بی ربط که مسلما نمیتونه باشه، ولی اینی که میگی که یه دفعه بخوام خب رندوم بوده، چجوری میتونم بگم مثلا این جاسوس؟ نه، میخواست یه چیزی رو یادمون بده. نه اینکه بالعمد باشه که تبسم یا منه. نه، میخواست یاد بده به نظر من این بازی که بگی که آقا این بازی که کردیم حالا یه چیزی توی بازی دیگه توش هست دیگه برای ما. توی بازی در بیاد. چون ما از روزی که اومدیم اینجا از تو بازیامون بازی و انتخاب و حذفی در اومده. دقیقاً. من خب چون من در خودم نمیتونم به من دلیلی که گفتم چون خیلی ارتباط نگرفتم باهاش و حس کردم اذیت میشه. یعنی این بود، فقط حس کردم فشار روشه. یکی از کسایی که من دوست دارم تو این برنامه برنده بشه سروشه. خب من چون از روز اول نبودم، شما یه چیزایی رو بهتر میدونید، برای همین خواستم چون خودش بوده از روز اول. حالا کاری نداریم. خب الان ببین در هر ساعت یه نفر باید رأی بیاره. خب اوکی، من یه نفر از شما 2 تا رو میخوام بدونید رأیم، یعنی فقط انتخابم به این دلیل میدونم شما 2 تا رأی نمیارید. نظر منم اینه که یه خانم یه آقا انتخاب کنی. 2 تا آقا یا 2 تا خانم. منو انتخاب کن که اگرم 1% یه اتفاق جدید افتاد، چون روزا باید اینجا بمونه. چرا باید بمونه؟ من تو چرا مثلا مسعود چرا فکر می‌کنی میری بیرون؟ من شما 2 تا رو میدونم نمیرید. چرا داری؟ نه اینکه میدونی هیچی مشخص نیست. هیچی مشخص نیست. شما ولی چی کار می‌کنی؟ اسم منو میاری. اینم بهتون بگم رأی گیری گفتم علنیه. یعنی جلوی همه میدونن کی به کی رأی میده. مخفی نیست. تو روی هم رأی. تو روی هم.
دخترها اصلا با همشون اوکی هم، یعنی اصلا اون روزا و تبسم که اصلا النازم دیشب ثابت کرد که میتونه چقدر منطقی تصمیم بگیره. بچه خیلی سخت. ولی نظر منم اینه که سروش رو انتخاب نکنی. یه سوال بپرسم ازت. من این برداشت رو کردم، حالا چون پشت سرت گفتم اینم میخوام تو بگم. من این برداشت چون نمیدونستم این قضیه، این برداشت رو کردم که تو انگار میخوای بار این مسئول، بعد از اینکه البته فهمیدم چیز بوده، انگار که میخوای بار این مسئولیت رو از رو دوشت برداری، که البته بهت حق میدم، و میخوای ببینی که مثلا من موافق هستم که جای تو این کار رو انجام بدم یا نه. میشه کمکم کنید لطفا؟ من در کمکی که میتونم بهت بکنم در این مورد اینه که از اینجایی که شما اومدی اسم من رو ببرید. یه کمک دیگه ای واقعا نمیخوام، نه اینکه نخوام بکنم، میخوام ذهنت آروم باشه، نمیخوام وارد دعوا شخصی بشم با کسی. آقای خانم میتونم این کارو بکنم با اینکه موردم زیاد دارم تو دلم، ولی نمیخوام بهت بگم. به نظر من این خانم انتخاب بکن در جایی که دوست داری. چون نه اینکه بعد کسی چیز خیلی بدی دیدم و اگه بخوام برات اولویت گذاری بکنم بین بچه‌ها، بگم کی بعداً به دردت میخوره تو این بازی که بمونه از ثبات بیشتری برخم چیزی، میگم سروش نیست. من اگه تو جایگاه تو بودم، حالا میخوام رک بگم، اول خودم رو انتخاب میکردم. اگر نه مثلا به عنوان تو تازه اومده بودم و قرار بود از بچه‌ها انتخاب بکنم، مسلماً از پسر و دانیال رو انتخاب میکردم. به خاطر اینکه هر چقدر بخواد بیاد اینجا خودش رو نشون بده، به نظر من اون بچه‌هایی که اینجا زحمت کشیدن خیلی مهم‌تره، چون نبودین شما ببینین چه روزایی رو ما گذروندیم. بعدم تو برنامه میبینی و میفهمی که من چی دارم میگم. به خاطر اینکه چند تا فکتم دارم در موردش دیگه. از بین دخترام اگر بودم تبسم رو انتخاب میکردم. ولی الان که داری میگی من با همه صحبت کردم که فقط نظرشون رو بپرسم، قضیه برام فرق کرد. من از روزا هم بپرس. من رفتم به روزا گفتم که به نظرت اگه مثلا تو میرفتی خزانه، چون بچهای جدید احتمالاً حق خروج یعنی رای خروج نداشته باشن، تو کیو انتخاب میکردی؟ گفت خیلی ناراحت بودونم مطمئناً، ولی خب به خاطر اتفاقات اخیر گفت سهر. ببین 2 نفر اینجا داریم که تصمیم گیرنده نیستن، مگر اینکه مجبور بشن. نظر من فکر می‌کنم الناز و تبسم جفتشون با هم یکی. حتی اگر الان من رأی خزانه خودمم بود، این رو به من میدادن، خودم چه انتخابی میکردم؟ الناز و تبسم رو انتخاب میکردم و با این علم که اگه اشتباه نکنم 90% الناز رأی نمیاره، که تهش هم فکر میکنم اگه رأی گیری بشه به تبسم ختم میشه، چون از اول تا همینجا جام اومده به نظر من فقط فالو کرده بقیه رو، یعنی نتونسته کاری انجام بده. باگ هم داره، باگ جدیدم ازش پیش اومد. یکی از دلایلی که من پریدم به دانیال ایشون بود. بعد دیدم دیروز صداش کرد اونجا نشستم با هم عکس میگیرن بغل تو بغل. تو که گفتی اومده من تاچ میکنه، من بعدم میاد چندش هم میشه، مثلا به خاطر یکی از کسایی که من با من حرفو زدیم بود. حالا نظر در مورد حذفی دیشب و اون اتفاقایی که افتاد، یا اینکه الان نظر بچه‌ها، حس بچه‌ها چطوریه؟ به نظرت چیه؟ هنوزم به نظر من خیلی زوده که من بخوام حسی رو بگم که چه اتفاقاتی. تایم دیگه نداری. خب تایم دیگه ندارم. در هر صورت تا اونجاشو که باید میگفتم و گفتم به هر کسی که نشستیم صحبت کردید. الان با صحبتایی که کردید، ببین چون حالا تو، من عین واقعیت رو گفتم دیگه، دانیال تازه وارد شده، یعنی حالا تو مثلا 2 تاش دلیل شخصی میتونی داشته باشی، تو داشته باشی، ولی چون دیروز به خاطر اون بحثی که خیلی شدتی شد تو گفتی من میدونم دانیال انتخاب کنم، 100 رای من به دست میاد دانیال نگفتم. آره چون نمیخوام که تو این برنامه. آره نمیخوام تو گفتم از پسر اگه بخوام انتخاب کنم اون، از دختر اگه بخوام انتخاب کنم. بچه‌ها امروز 20ه. خب کی پلی می‌کنی واسم؟ بعد برنامه. ولی فکر کنم اینجا فرصت بشه، چون احتمالاً نه. من مشکلمو با دانیال خودم حل میکنم، یعنی دعوای ما جای دیگه است
که در واقع اگه الان بیام به این آفر رو بدم که اومدی به من گفتی، این نامردیه که من از یک چیز دیگه استفاده بکنم، میخوام این کار رو بکنم. من شخصیت دانیال رو شناختم، غیر از اونم نخواهد بود. دعوام جای دیگه حل میکنم. خب اگه مثلا یکی از ماها بالاخره بچه‌ها باید بریم دیگه، مثلا شاید من نباشم، شاید تو نباشی، شاید تو نباشی. خب حالا شاید حتمی نباشه که همه باید بریم. آره. نظر من این بود که مثلا من خودم یا دانیالو از پسرا انتخاب میکردم، از دخترام تبسم. نظر مسعودم این بودش که از بین تبسم و الناز انتخاب کنه که به نظر من خیلی منطقی تر حرف زد مسعود. حداقلش 2-3 نفرمون باید بریم. خیلی فرصت داریم. کاری که تا الان کردیم و ادامه میدیم، به درست‌ترین حالت ممکن میچینیم و دقیقاً. آره بچه‌ها فقط اینجوری بازی کنیم. انتخاب درستت میتونه این باشه به اساس اولویت بندی من، حالا اگه اومدی پیش من و روزا هم با من موافق بود که تبسم بره، چون فکر میکنم که احساس میکنم توی این برنامه هیچ چیز خاصی از خودش ارائه نداده. یا داره خیلی خوب بازی میکنه و با سیاست داره میاد جلو، ولی توی جمعایی که هستیم من چیز خاصی ازش نمیبینم که دوست داشته باشم. حالا دوست دارم اینجا باشه، ولی فکر میکنم اون منطقی تر باشه انتخابش. این راهنمایی بهش دادیم و خودش هم برگشت گفت مرسی. من چون میدونستم اگر سروش رو انتخاب کنه فردا هیچ کسی نمیذاشت اینجا بمونه. من میخوام برم یه قهوه بریزم. شما چیزی میخواین بعد شما؟ بچه‌ها میدونم شاید بعداً خورده بگیری چرا آفر دوم انتخاب نکردی، $5000 بگیری بری، ولی آخه به تو تازه من تازه اومدم، دوست دارم باهاتون میدونی متوجه نشم. بشناسم. من اگه خودم در این روزی که الان اینجا هستم، خب خیلیا ما روز اولم که بچه‌ها تو خزانه رفتن همین آفر رو بهشون دادن، گفتم پول چی، من تو بازی میخوام بمونم. من میخوام. ولی چه فشار، اصلا کار ندارم به درست صحبت. میخوای بری؟ اوکی. کجا میری؟ چه صحبت از باهاتون سیر نمیشم، ولی دیگه وقت رفتنه. کجا میری؟ ولی اون درست فکر کردنم باز، یعنی اون فشاره اصلا چیزی ازش کم نمیشه. اون چیز روانیه هیچ تغییری نمیکنه. ما صرفا انگار یک توجیهی داریم. ولی اگر سروش رو انتخاب میکردی حجمی که روت میومد. آره من خودم میومدم سراغه، چون سروش من خودم هم میومدم. بچه من نمیدونم، میگم ارتباط کمترین ارتباط رو گرفتم. سروش انتخاب بدیه و دلیلش هم میتونم بگم، چون خود سروش کلا یه فاز خیلی بدی روی آیسا داشت. همیشه هم صحبت میکنیم، من میگم به دانیال استفاده دارم، میگم من به آیسا، و این آیسا متوجه شده و نظرش بود که سروش رو بدیم بیرون و من بهش گفتم نه، تو داری اشتباه میکنی، سروش نباید بره بیرون. با اینکه من خودم اوایل خیلی رو سروش بودم. حتی دارم الان جلوی شما میگم، من بعداً پخش بشه میبینید و سعی میکنم بیشتر ارتباط بگیرم. دیروز یکم باهاش یخم بازتر شد. یه دوست مشترک داشتیم و صحبت بهش گفتم کاش دستگاه میآوردی پلی میکردی و اینا. حتی اینجا صحبت کردیم، گفتم اگه یه روزی مجبور بشم، و اینش به نظرم جالب شد که دیروز من نظرم روی سروش بود و الان من دوست داشتم تصمیم درست بگیرم، نه از اوقر از برزی یا حالا با یکی تو ارتباط بگرنه. من تبسم الان از همه باش سمیم میدونید. میگم من رو سروش تسلط اینو دارم که با یه حرفای منو میپذیره. این حرکت تو میتونه یه فکتی باشه که اون چیزی که تو ذهنش داره تو میتونستی این کارو نکنی. برم باش صحبت کنم که بگم یه همچین اتفاقی افتاده و من میتونستم یه کاری بکنم. من میدونم اگه حذف بشم به دست سروش حذف میشم. نه. نه آسیبا مونده حالا. چی شده بالاخره باز کارت مارک کشیدی؟ دیشب کنسرت داشتی دیگه خیلی اذیتم کردین دیگه بالاخره. ولی خدای کنسرت داشتیم خیلی من به تو افتخار میکنم که من یه همچین رفیقی دارم، یه همچین دوست خوبی دارم که انقدر صادقانه و با داری بازی میکنی، با همه صادق هستی و اینکه ناخواسته وارد خزانه شدی مگه شدی؟ و انقدر
آره دیگه ناخواسته بود دیگه. ها که شما آره بودین دیگه. من فکر کنم دوباره چیز دیگه بوده من خبر ندارم. خزانه دیروزمون و وارد خزانه شدی و انقدر قشنگ تونستی رو خودت کنترل داشته باشی، تصمیم بگیری. خیلی خوب. به من اگه اجازه بدی من میخوام بدم. فقط این فعلا بین خودمون یه پیشنهاد دیگه به هیچ عنوان من قبلا تجربه اینو داشتم روزان در مورد خزانه با هیچ حرف با هیچ حرف نزدم. تو چهرهت هم اصلا نشونم نده که بدونن توی اتفاق افتاده کوچکترین حالتت شکل. آره خیلی عادی باش تا ساعت نه تو اتاق من و تو چش تو چش کردیم الناز گفت میرم بیرون. قبل از اینکه مشورت کنم من یه فکتی خودم داشتم. انتخاب خودم این بود که یکی از بچه‌هایی که میدونم 100% رأی نمیاره، یعنی یکی بین خود روزا و مسعود که میدونستم بچه‌ها بهشون رأی نمیدن، رأی خروج باشه. برای همین با خودشون مشورت کردم و مسعود گفت منو انتخاب کن، میدونستم رأی نمیارن، کسی بهشون رأی نمیده و ناراحت نمیشن از من. انتخاب خودم سروش بود. حالا به خاطر اینه که چون توی این 2 روزی که 2-3 روزی که اومدم کمترین ارتباط با سروش داشتم، هیچی نمیدونستم، یعنی تازه دیروز سعی میکنم باهاش ارتباط برقرار کنم ولی هنوز حس میکنم نسبت به من یه گاردی داره و من اصلا دوست نداشتم. برام مهم نبود بعدش بچه‌ها رأی خروج به خودم بدن اصلا و دوست داشتم عادلانه باشه انتخابی که میکنم و با مشورتی که با بچه‌ها کردم و دلایل و فکتایی که آوردن تصمیممون شد 2 نفر انتخابی الناز و تبسم باشن که بینشون رأی گیری بشه. من یکم زیادی چیزم آخه من تو این بازی نمیتونم بازی کنم به دلیل اینکه من یکم خیلی مرامیم، احساسی هم هستیم، اصلا مرامی شدیدم. من مثلا با یکی بگم من به مثلا تو داداشمی یا تو خواهرمی دیگه نمیتونم واقعا، حتی اگه شده باشه که مثلا بخوام ایشالله که توی موقع قدر حالا مثلا برعکس میره مثلا میرم حزمتون میکنم یا من همین امشب بره بیرون این دیشب اعصابمون رو خورد کرد گله بره بیرون. بعد حالا جالب ما بعداً میبینیم رپورتاژ رو نشسته تو اومده چه مارمولکی بود بعد میدادمش بیرون اما نه مثلا یکم چیزم نمیتونم تو مشاهده. ولی خب حالا زیادم بهم اعتماد نکنید دیگه برام. بعد ملکه مارها رو باز برگردونیم به سمت خودت. آره وای امروز پیداش نیست ملکه مارها، ببینیم چه برنامه‌ای برامون چیده. هممون بعد اینجا روانشناس لازم واقعا من فکر کنم برسیم اون پایین اون ویو هست قسمت سکونت داره اونجا قشنگ 10 دست لباس سرهمی بهمون میدن بپوشیم بریم. هیچ وقت تو زندگیمون ببین مثلا من آدمیم که توی زندگی شخصیم با کسی به مشکل بخورم 1 بار نه 2 بار نه اینا ببینم اصلا طرف تو زندگی من جایی نداره خدافظ میذارم کنار چون اصلا توان ندارم که بخوام باش به چالش بیفتم. اینجا هر روز داریم بعد اینجا به صورت خدا رو شکر میکنم خیلی آدم فهمیده ای هستیم بودن جدی میگم، یعنی اگر یه ذره بیشتر از این بود باید مثلا دیگه واقعا من نمیکشیدم دیگه، این بیشتر از اینو احساس میکنم نمیکشیدم. ولی فکر کن چالش داریم هر روز بعد باید حلش کنی. تو منو قضاوت نمی‌کنی بابت اینکه راه دوم انتخاب نکردم که خودم برم بیرون؟ نه اصلا من خودم میگم اوکی تو به عنوان کسی که از اول اینجا بوده شاید اصلا همچه حقی هم داشته باشی، هم به خاطر بچه‌ها هم به خاطر اینکه بازی کردی 10-12 روزه. ببین اون $5000 حقت میتونه، من حق خودم نمیبینم الان 2 روز اومدم $5000 بزنم تو جیبم پاشم برم که حالا مثلا میخواد اصلا یهو میبینی آفر دوست دارم باشم، من دوست دارم حالا چند روزه نمیگم تا ته، شاید من فردا رفتم ولی دوست دارم تا بیشتر بچه رو بشناسم، بیشتر با این برای من خیلی با ارزش تره کنار شما به عنوان بودن. روزایی که از اول برنامه تا اینجا بوده اگه همچین آفری به هم میخورد خودم رو انتخاب میکردم، ولی به عنوان روزایی که مثل تو وسط برنامه اومده باشه 100% عین تو انتخاب میکردم، به خاطر اینکه دوست دارم منم بمونم تو این بازی باشم و انتخاب درست بوده به نظر من. چون تو کسی بودی که اینجا خب سحر رو از همه بچه‌ها بیشتر دوست داشتی، من خیلی دوست داشتم که به تو توضیح بدم که من مجبور شدم این کار بکنم. فکر نکن من خواستم که، چون من بهتون قول دادم که رأی نمیدم و تا آخرین لحظه‌ام حتی میگم اگه شده باشه برمم رأی نمیدم خب، ولی میخواستم بدونی که ما مجبور شدیم دیگه، میدونی چی میگم؟
که ناراحت نباشی از اینکه سحر رفته. تا حالا شده میگم تو این ویلا من به شما یک جمله رو گفته باشم، یعنی از خودم بروز بدم، بعد برعکسش شما ببینید. نمیدونم اگه دیدید مثلا یه عنوانش نه به من دلی دارم میگم. من میخوام یه جمله بگم که بعدش بگید. دلی دارم میگم. از دیروز با تو که صحبت نکردم چون تو دیروز اصلا حالت بد، رفتی خوابیدی. کلا خودم که حالم خیلی میزون نبود. یک ساعت صبحم که پاشم اصلا ندیدم، حتی سر صبحونم نبودم، داشتم ورزش کردم رفتم، بعدم همش توی فیلم برداری بودیم. این از این. ولی الان به تو هم دارم میگم من به تمام، شاید توی تو الان برای من یه باگای اصلا شخصی باشه، یا تو ایشون باشه، تو هر کسی دیگه، منم امکان داره داشته باشم ولی وقتی اسم خزانه میاد برای من همه رو به یک چشم نگاه میکنم و برام واقعا قابل احترامه 100%. چون تو قطعا تو این ویلا احساسی که الان امکان داره به ایشون داشته باشی بیشتر از من باشه، نه که من بد، بیشتر باشه. نمیگم نداری، یعنی من خوب باشم ایشون خوبتر باشه. مثال دارم میگم ایشون خیلی خوب باشه یا یکی دیگه خیلی کمتر و بیشتر. پس تو وقتی میری توی خزانه میای بر اساس تفکرات و اون نگاه خودت تصمیم میگیری. من هیچ وقت همچین چیزی رو قضاوت نمیکنم، در شخصیتم نیست. بارها هم گفتم، تو بدون صحبتی که دارم میکنم جمله از ته دلمه و هر کاری کردی، همین که اصلا این فشار رو قبول کردی، برای من قابل احترامه. چالش بزرگی بود، دمت هم گرم، اومدی پشت این واسه دوست داشتی اصلا حفظ کنی. من اینجوری نگاه میکنم. من نگاه میکنم که تو دوستت اومده پیشه، گفته من گیر کردم توی جایی، توی چالشی، تو اگه میتونی بیا، ولی این کار انجام بدی امکان داره به ذره یکی دیگه تو اومدی به دوستت کمک بکن. شاید فردا من توی چالنجی بیام اینجا تو رو انتخاب کنم برای خروج که یه دوست دیگه‌مو حفظ بکنم. این اتفاق خواهد افتاد. فکر نکن، حرفم کاملا منطقیه. فکر کنم اون موقع هم تو شاید از دست من انتظارش ناراحت نشی. پس منم امروز ناراحت نمیشم. هممون دونه دونه از اینجا به ترتیب تو این چالش خواهیم بود و خروج خواهیم کرد و هیچ کدوممون نباید از ناراحت بشیم. الان سحرم مطمئن باش دیگه الان که رفته خونه منطقی شده و اصلا ناراحت نیست. من خودم خوشحالم که توی این بره دیگه سحر جدا شده. ادامه شاید میرفت، هم خودش داشت اذیت میشه، هم داشت امکان شخصیت خودش اصلا تغییر بده و اصلا ناراحت نشد. دلداری خوب بود، تکمیل کامل بود. اگه نکته دیگه هستش بگید، من بازم دلداری بدم. نه عالی بود. اوکی. اگه اشتباه نکنم درست حد زده باشم، با محبت ترین و با عاطفه ترین و با احساس ترین سروش باشه. درسته؟ دقیقاً. آره. ولی اگر سروش رو انتخاب میکردی امشب و سروش میرفتش، فردا هیچکی نمیذاش بمونی اینجا. دیگه روزهای آخر باید بیشتر قدر همون بود. و دیروز 2 موقعیت رأی بوده، هم به سحر هم به خودش، اما هیچ کدومشون رأی نداد. آقای مسعود و خانوم تبسم یه مقدار حریف قدر من اصلا نمیدونم چجوری باز میشه. 1 2 3. من میخوام جوابم عوض کنم. چرا؟ چون پوچه. سنگ کاغذ قیچی دیر نیار. اون چی بود الان اینجوری؟ این قیچی مایداریه. در ویلای مارشو متفاوت ترین رأیگیری رو خواهیم داشت. مارشو روی فرش قرمز تمام
عشق تو رو